با عرض ادب و احترام خاص تاجیکانه، درود و سلام به فرد شما عزیزان دل و بیننده های ذکی تلویزیون سفینه. برنامه نوبتی دنیا پر از جوانی است روی اکران های شما و تشکر که ما رو پیگیری میکنید. طول چند دقیقه با شما هستم من سید انور بابا جان. دوستان عزیزمند، ما تصمیم گرفتیم این هفته همراه همکاران اطراف موضوع ضرورت آموزش زبان های خارجی میان جوانان صحبت بیاریم با یک زمره جوانان فعال و آموزگاران فعال دانشگاه بین المللی زبان‌های خارجی تاجیکستان. من نام استاد ساتیم اولوغزاده که من شما را قبلا خوش آمدید میگویم به استودیوی تلویزیون سفینه. چه ضرورت پیش آمد در زمان معاصر که حکومت جمهوری تاجیکستان و به‌واسطه سرور محبوب و جوانپرور ما پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان همیشه در سر اندیشه آن هستند که جوانان باید زبان‌های خارجی بیاموزند، جوانان باید نه کمتر از 2 زبان از بر کنند. خب در مورد ضرورت همین من میخوام از شما فهمیده باشم. امروز واقعا زمان معاصر را یا جهان معاصر را بدونستن زبان‌های خارجی تصور کردن غیر امکان است. در شرایط رشد با سرعت جهان معاصر از هر یک فرد جامعه یا هر یک فرد جامعه جهانی تقاضا است که دانستن زبان‌های خارجی را از خود کند، با زبان‌های خارجی صحبت کرده تواند. و امروز که تاجیکستان با همون سرعت کیهانی که جهان معاصر با پیش رفته ایستاده است، تاجیکستان هم جزء جدا نشونده جامعه جهانی است و سرور دولت دائما تاکید میکنند که ما با کشورهای زیاد همکاری‌های اقتصادی و فرهنگی داریم. از این جهت دانستن زبان‌های خارجی برای هر یک متخصص، برای هر یک نسل نوراست، خصوصا جوانان ضرور است. اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان طی بیش از 30 سال صاحب استقلالی کشور ده‌ها اقدامات، ده‌ها تشبس‌های جهانی و ماندگار را محض به خاطر آینده همین جوانان، به خاطر آینده همین ملت راه اندازی و تطبیق نمودن که من همچون یک جوانی صاحب استقلال مثالش را در یگان دولت دیگر ندیدم. من بارها به خود همین سوال را میدهم و جواب یک است: نیست. یعنی چون پرزیدنت ما پرزیدنت یا راهبر این آن دولت نیست که نسبت به جوانانش، نسبت به ملتش این گونه غمخواری و این گونه تشبس‌های جهانی و ارزشمند را راه اندازی کرده باشد. من افتخارمند از آن هستم که پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان در هر برآمد خود پیوسته تاکید میکنند که جوانان تاجیکستان و تمام قشر جامعه باید حداقل 2 زبان خارجی را از بر نماید. و همچون یکی از نفرانی که در دانشگاه بین المللی زبان‌ها دانشگاه بین المللی زبان‌های خارجی تاجیکستان به نام ساتیم اولوغزاده که تطبیق کننده همین سپارش حکومت جمهوری تاجیکستان با راهبری پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان است، امروز توسط منبر بلند تلویزیونی میگویم که ضرورت آموزش زبان‌های خارجی امروز بیش از پیش برای جوانان ما، برای جامعه ما ضرور است. چون اینجا چند سبب هست. وقتی امروز ترجمان را نفر به پول مانند میکند، یعنی با کوپروکی 2 دولت، با کوپروکی 2 ملت. امروز وظیفه ترجمان وظیفه آن است که ملت خود را، تمدن خود را، تاریخ خود را به یک دولت دیگر معرفی میکند. و اگر حساب کنید که جوانان ما بیش از 80% از جوانان ما داننده 2 زبان خارجی باشند، آنها میتوانند که ملت خود را، زبان خود را و تاریخ خود را در عرصه بین المللی معرفی نمایند. و همین معرفی و همین آگاه بودن از فرهنگ دیگر، از تمدن دیگر، از اقتصادیات دیگر که آنها توسط زبان‌های خارجی محض این آن نفر میتواند که از اقتصادیات بزرگ جهانی برخوردار باشد. همین اقتصادیات، همین همه پهلوهای روزگار این آن دولت را جوانی زباندان میآموزد و برای تطبیق نمودن آن در سیاست خردمندانه امروزی حکومت جمهوری تاجیکستان کمر همت میبندد. یعنی یکی از سبب‌هایی که بیشتر پیشوای معظم ملت میگن که جوانان زبان‌های خارجی را دانند، به نظر من همین است. چرا؟ برای اینکه وقتی که یک نفر میگه که از تجربه دیگر آموختن سبب پیشروی کار میشود. سبب پیشروی اساسی کار یک ملت یعنی از تجربه یک نفر دیگر آموختن است. پیشوای ملت
در منبرهای بلند جهانی از تشبس‌های جهانی تاجیکستان سخن میگن. این از تشبس‌های میگن که امروز جامعه جهان با آن نیاز دارد و در برابر همین از جوانان کشور دعوت میکنن که زبان خارجی را دانند، چون زبان خارجی دانستن تنها ترجمان شدن نیست. این روی شانه هر یک جوانی سعادتمنده که راهی ترجمانی را طی کرده است مسئولیت‌های عظیم را دارد. یکم مسئولیت این که او قبل از آن که همین زبان را میداند باید تاریخ و تمدن ملت خود را داند و توسط همین دانستن زبان دولت و ملت سعادتمند خود را در عرصه بین المللی معرفی نماید. و آن که هزارها جوانان ما در مملکت‌های خارجی تحصیل میکنند، این به ذمه آنها نیز مسئولیت‌های بسیار هم عظیم از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان و هر یک شهروند این ملت گذاشته شده است که آنها از تجربه همان دولت غنی استفاده کنند و امروز برای تطبیق نمودن آن کمر همت بندند. مثلا من برای شما یک نقطه میگم که همین هم وابسته به آموختن زبان‌های خارجی است. در آزمون فروغ سوپی دانای کتاب است یک نمیناسیون هست در برابر نمیناسیون ادبیات معاصر، کلاسیک، ایجاد نثر و نظم، آموختن ادبیات جهان است. یعنی یک نمیناسیون علاهیده برای چی آموختن ادبیات جهان رو حکومت جمهوری تاجیکستان با راهبری پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان در همین 6 قسم از همین آزمون که همساله در جمهوری در سطح بلند برگزار می‌گردد راه اندازی کردم. به همان خاطر که جوانان ما در برابر آموختن، در برابر آموختن تمدن، فرهنگ و ادبیات ملت خود باید ادبیات دولت‌های خارجی را داند و بیند، مقایسه کند، آموزد که ادبیات تاجیک از کی آغاز شد و ادبیات تاجیک چگونه نابغه‌ها دارد و ادبیات جهان دارای چقدر نابغه‌های دیگر است. بله، واقعا درست است. هر آن وقتی که جوان و یک نفر دیگر زبان‌های خارجی را از بر می‌کند، به شک و شبهه از فرهنگ و از تمدن و از تاریخ و از گذشته همان ملت آگاهی می‌یابد. و این که مثلا وقتی که ما زبان‌های خارجی را خوب می‌دانیم، معرفگر هستیم ملت خویش را، معرفگر هستیم طبیعت وطن خویش را، معرفگر هستیم خودمان را در عرصه بین المللی که واقعا دیگر از این منفعت خوب گمان میکنم برای نفر زبانان دیگر چیزی شده نمیتواند. ما جوانان کوشش باید کنیم که یا که سزاوار دانیم که دانستن زبان‌های خارجی این یک راه هست، یک پول هست که برای رسیدن به استانداردهای جهانی معاصر. ببینید که زبان خارجی رو اگر ما ندانیم یک گمراه هستیم، نمیدونیم چیکار کنیم، نمیدونیم به کی مراجعت کنیم. زبان رو که دانستید به یگان مشکلی به پیش می روید، به یگان مشکلی در کدام دولتی که نباشد میتونید تحصیل خود را ادامه دهید یا که دانش خود را بالا بردارید. این همه دستگیری های پیشوای معظم ملت است که ما آزادانه میتوانیم در داخل کشور و که بیرون از کشور دانش خود را صیقل دهیم. زباندانی، جهاندانی، زیر این مفهوم صحبت کردنی است. هم زیرا زباندانی، جهاندانی این یک مفهومی خیلی مرکبه می باشد برای من، چون خودم دانشجوی دانشگاه بین‌المللی زبان‌های خارجی تاجیکستان به نام استاد ساتی ملغزاده می باشم. در رشته زبان آموزی یعنی زبان انگلیسی را می آموزم. این باعث افتخار است که ما جوانان پیشبرنده دولت و ملت می باشیم که داننده زبان‌های خارجی می باشیم. زیاده از 3 زبان خارجی را می دانم. کدام زبان‌ها را؟ زبان اول و زبان مادری خودم، زبان روسی آزادانه میتوانم صحبت نمایم، با زبان انگلیسی. باز در برابر آموختن زبانهای آلمانی نیز شوق و رغبتی زیاد دارم. باعث افتخار است که اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ما جوانان را خیلی دستگیری میکنند. یعنی از من خودم که طبق کوتای پرزیدنتی در دانشگاه بین‌المللی زبان‌ها تحصیل می‌نمایم، گیرنده استیپندیای پرزیدنتی می‌باشم. آفرین. هر انسان باید نه کمتر از 2 زبان را آموزد. خب شما چند زبان را می‌دانید؟ من حاضر زبان روسی و خودم در فاکولته زبان انگلیسی تحصیل می‌نمایم. پس از این می‌خواهم که با زبان نمیسی و زبان چینی را از خود نمایم. من این نقشه‌ای هست که من در آینده می‌خواهم که همین نقشه‌ها را عملی سازم، چون که این یک برای این ارزوی کلان یکی از ارزوهای کلان من این تحصیل نمودن در دانشگاه بین‌المللی زبان‌های خارجی بود که من خوشبختانه به این ارزوی
خود رسیدم. میخواهم که در آینده یک متخصص زباندان شوم، متخصص شوم که برای نسل آینده تمام آن چیزی که میدانم برای آنها آموزم. یک انسانی شوم که برای دیگر آدمان نمونه باشم. طالب علمانی که تحصیل میگیرند در دانشگاه بین المللی زبانهای خارجی تاجیکستان مانند استاد ساتیم اولوغزاده از کدام اصولها تحصیل میگیرند؟ خب کدام مثلا اصولهای نوین رو شما به راه مانده اید؟ چند زبان میآموزند؟ چند اختصاص ها به راه مانده شده است؟ و یکم در مورد شرایط ها هم صحبت کنید. گمان میکنم این مدعاست، چون دیگر باید بیننده ما و شاید نفرایی که خواهش تحصیل کردن در این دانشگاه را دارند با خبر شدن میخواهند. ما کوشش میکنیم پیوسته یعنی که اصولهای آموزشی خود ما تقویت دهیم و پیوسته کتاب‌های نو زمانوی را به راه مانیم و کوشش آن را هم به هماهنگ کرده ایستاده‌ایم. یعنی که با اصولهای نوین مولتی مدیا توسط تمام شبکه‌های اجتماعی ما کوشش میکنیم موضوعهای نوین را به دست آوریم. 2 سال قبل ما یک لایحه داشتیم. لایحه با نام زبان انگلیسی برای آینده درخشان بود که لایحه به واسطه از جانب بانک رشد جهانی یعنی که سرپرستی میشد و در آن ما با توسط متخصصای جهانی از فنلاندیا از خود دانشگاه کمبریج تحصیل کردیم، یعنی که همکاری کردیم و این هم باعث آن گرد که ما تمام رشد نوین آموزش زبان انگلیسی را آموزیم و در این رو توسط آموزش به واسطه برنامه‌های زوم، برنامه‌های دیگر مولتی مدیا از جانب مثل گوگل و دیگر همون چی میگن برنامه‌های جهانی که توسط آنلاین یعنی که توسط شبکه‌ای آموختن زبان انگلیسی را رشد میدن آموخته ایستادیم و همچنین در فاکولته زبان انگلیسی که ما کار فعالیت داریم برای سطح زباندانی دانشجویان بعضی برنامه‌های مخصوص که آنها یک دایره انگلیسی زبان‌ها را تشکیل کنند، یعنی که کلوب مباحثه یا که کلوب دیسکشن کلاب به نام زبان انگلیسی تشکیل کرده ایستادیم که آنها میتوانند در آنجا موضوعهای مهم اکتوالی جامعه را با زبان انگلیسی با مصاحبه که بین خود مسائل آن را حل کنند و صحبت در این موضوع کنند. یعنی که این روش کلوب رو یا که این روش دیسکشن رو یکی از معلم‌های صاحب زبان که از خود همون دولت زبان انگلیسی هست یعنی که پیشروی دارد، یعنی که راهبری میکند و این هم به حد برای دانشجویان منفعت دارد. بله. در دانشگاه بین المللی زبانهای خارجی تاجیکستان به نام ساتیم اولوغزاده امروز از همان 4 ملکه زبان آموزی که از توسط تمام برنامه‌های بین المللی تصدیق شده است، این نوشتن، خواندن، گوش کردن و صحبت کردن عملی شده ایستاده است. پیوسته از جانب راهبریت مؤسسه با آموزگاران خصوصا آموزگاران جوان که از فضای مجازی با پرگی با خبر هستند صحبت میگذارانند که راه و اصولهای زمانوی در درسهایشان استفاده برند و هنگام درس گفتن با راه و اصولهای معاصر آموزگار خود احساس میکند که دانشجو زبان خوب آموخته ایستاده است. یعنی که امروز همون جوانایی که با همچون کورس اول با دانشگاه بین المللی زبانهای خارجی تاجیکستان داخل میشوند، اینها همان نفرانی هستند، نورسانی هستند که در مکتب‌های میانه توسط راه و اصولهای زمانوی تعلیم گرفتگی هستند و می باید که در دانشگاه هم همین راه و اصولها دوام یابد. شوق و اشتیاق و خواهش دانشجویانی که در دانشگاه بین المللی زبانهای خارجی تاجیکستان تحصیل میکنند نسبت به آموزش زبانهای خارجی چگونه است؟ خب کار کردن با دانشجویان چگونه است؟ مشکلی نیست؟ با دانشجویان در حال حاضر کار کردن خیلی آسان است. ببینید که 10 سال قبل در صنف در دانشگاه ما بیم نبودن همون اسباب‌هایی که اسباب‌های انعکاس کننده معلومات گیم نبودند که بودند شاید تعدادشون کم بود. حاضر همه همون شرایط ها فراهم شده. سیمفونی لینگفونی هم هست. چخیلی که ماشین یک بالونش اگر که نباشد رفتنی و به پیش غیر میکنه. زبان خارجی هم آموختنش به گوش کردنی همون گیم فیلم است یا یگون موسیقی است یا که تماشا کردن یا که خواندن زبان آموزی کمی هم دشوارتر است. حال حاضر زبان آموزی خیلی آسان شده است برای دانشجویان. فقط دانشجویان را ضرور است که فعال باشند در رشته آموزش، پیوسته کوشش کنند استفاده. اینترنت هم گمان میکنم همه دسترس هست. اینترنت هم در تاجیکستان خوب شده است. از اینترنت استفاده میبرند. پیوسته هستند. کوششان خوبتر است. مثلا سپورشی که از طرف آموزگار میشود از اون سپورش دیده
خوبتر آماده شده میآیند. بهتر از کوشششون به نظر میرسد. پیشرویشون خوب است. در مورد شوق و خواهش دانشجویان عموما نسل جوانی که در وطن عزیزی ما هست و ببینید بعد از اونی که مثلا از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان به واسطه سرور دولت اعلان گردید که جوان امروزه تاجیک باید نکم از 2 زبان را از بر کند، شما چگونه مشاهده ها کردید؟ خب جوانان چگونه همین مطلب را پیگیری میکنند به اندیشه شما؟ با تشبث تاریخی و ارزشمند پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان 27 سپتامبر سال 2022 بینای نو زمانوی دانشگاه ما افتتاح گردیده در آن همان ملاقات سودمند با دایره وسیع اهل معارف کشور و جوانان سعادتمند دیار پیشوای جوانپرور ملت محترم امام علی رحمان پیشنهاد نمودند، یعنی دستور دادند که دانشکده دولتی زبانهای تاجیکستان به نام ساتی ملازاده یک باره تبدیل هم 2 مقام کند. عوض دانشکده به دانشگاه و دانشگاه به دانشگاه بین المللی، یعنی با پیشنهاد و تشبث و دستگیری پیشوای جوانپرور ملت محترم امام علی رحمان سال 2022 دانشگاه ما عنوان دانشگاه بین المللی زبانهای خارجی تاجیکستان به نام ساتی ملازاده را گرفت که این باعث افتخار نه تنها آموزگاران و دانشجویان این درگاه مقدس است، بلکه باعث افتخار هر صاحب وطن است که در مرکز تاجیکستان عزیز در پایتخت عزیز ما دوشنبه شهر دانشگاه فعالیت میکند که آن مقام بین المللی دارد و آن نفوذ بین المللی را روز تا روز بیشتر از قبل کسب نموده ایستاده است. شما سوال دادید که در دانشگاه ما دانشجویان چند زبان خارجی میدانند. دانشجویان ما در دانشگاه بین المللی زبانهای خارجی تاجیکستان با زبان تاجیکی 12 زبان را می‌آموزند. یعنی 12 زبان را دانشجویان سعادتمند دانشگاه بین المللی زبان ها می‌آموزند که این زبان انگلیسی، روسی، چینی، فارسی، ازبکی و مانند اینها است. و در دانشگاه بین المللی زبانهای تاجیکستان به نام ساتی ملازاده اختصاص‌های همگرا فعالیت می‌کند. یعنی اختصاص‌های فعالیت می‌کند که دانشجو در برابر آموختن تحصیل در همان اختصاص متخصصی 2 زبان می شود، یعنی اختصاص‌های زبان انگلیسی و زبان آلمانی و مانند همین اختصاص‌های هست که عربی، انگلیسی، آلمانی، فرانسوی، یعنی اختصاص‌های هست که دانشجویان ما می توانند که در 4 سال 5 سال تحصیل داننده و متخصص 2 زبان شوند که این هم به خاطر صرفه وقت و دستگیری به جوانان سعادتمند تاجیکستان است. و در بیش از 40 اختصاص در زمینه‌های گوناگون دانشجویان ما بیش از 40 اختصاص تحصیل میکنند که این هم به خاطر رشد و نموی آینده آنها است. در دانشگاه بین المللی زبانهای تاجیکستان به نام ساتی ملازاده آموزگارانی صاحب زبان به دانشجویان درس میدهند، یعنی آموزگارانی که همون خودشان صاحب اصلی همون زبان هستند به دانشجویان ما درس میدهند که این هم یکی از راههای بهتر برای راه ماندن زبانهای خارجی است. علاوه بر این در دانشگاه مرکزهای فعالیت میکنند که به واسطه برای آموزش زبانهای خارجی راه اندازی گردیدند. همچنین در نزد لینگوا پارک دانشگاه آموزش زبانهای خارجی به طور خیلی ضروری به راه مانده است که مثلا دانشجویان با خواندن 3 ماه، 6 ماه و 1 سال مرحله های گوناگون زبان را از بر میکنند. همچنین محفل های باحثوی، محفل های در دانشگاه عمل میکنند. بیش از 20 محفل در دانشگاه تنها و تنها به خاطر تقویت یافتن دانش دانشجویان در ساحه ترجمانی برای مانده شده است که این از جانب متخصصان بسیار هم ورزیده راهبری کرده می شود. و من آنچه در سوال دوم گفتید که چی سبب ها می شود که جوانان ما بیشتر به زبانهای خارجی میل پیدا کنند. امروز هر دانشجویی که در دانشگاه بین المللی زبانهای خارجی تاجیکستان به نام ساتی ملازاده تحصیل میکند، او میل دارد، او هدف دارد، او مقصد دارد که آموختن زبانهای خارجی ملت خود را معرفی کند. و من با افتخار میگویم که امروز صف دانشجویان و جوانان سعادتمند که با آموزش زبانهای خارجی مشغول هستند بیش افزوده است.
و اگر حدوداً 10 سال پیش همین گونه شرایط برای ما شاید به طور ضروری نبود، اما امروز در دانشگاه بین‌المللی زبان‌ها خارجی تاجیکستان به نام ساتی ملک‌زاده اختصاص‌های عمل می‌کند که آن اختصاصات در از جانب سطح بین‌المللی اعتراف شده، یعنی شهادتنامه استاندارد بین‌المللی اختصاص‌های دانشگاه بین‌المللی زبان‌های خارجی تاجیکستان به نام ساتی ملک‌زاده گرفت که این در سال‌های پیش نبود. یعنی امروز جوانان ما توسط همون اختصاصایی که صاحب میشوند میتوانند که در کشورهای دیگر نیز رفته در جاده ترجمانی و آموزگاری و دیگر سمت‌ها فعالیت نمایند. دانستن زبان‌های خارجی برای هر یک شخص ضرور و رواست و در جامعه امروزه در تاجیکستان امروزه ما آموزش زبان‌های خارجی نه تنها در مکتب‌ها بلکه در دانشگاه‌ها نیز خیلی خوب به پیش گرفته است که مثلا در دانشگاه بین‌المللی زبان‌های خارجی به نام استاد ساتی ملک‌زاده برای آموزش زبان‌های خارجی خیلی هدف‌های زیاد به وجود آمده است. دانشجویان می‌توانند با مقصدهای خود در این دانشگاه تحصیل نمایند و میتوانند با دیپلمی که از آنجا گرفتن میتوانند در دیگر دولت‌ها نیز خوانده فعالیت نمایند. در مکتب تحصیل میکردید زبان روسی و انگلیسی از بر میکردید؟ بله البته. خب مشکلی ها چگونه بود اونجا؟ مثلا آموزگارها میرسید و تو به دانشگاه آمدنتون شما تا کدام حد آماده شده بودید که مثلا در رشته زبان انگلیسی و یا روسی تحصیل رو ادامه بدهید؟ خوب، من در شهر پنجکین در مکتبی که در شهر جایگیر بود در آنجا تحصیل کرده بودم. آموزگاران نیز می رسیدند. برای هر یک مکتب ها آموزگاران زیاد بودند. می توانستیم زبان های خارجی را خوب از خود گردانیم، نه تنها در مکتب ها نیز بلکه باز آموزشگاه ها نیز بودند که ما می توانستیم در آن جایها زبان های خارجی را از خود نماییم. نه تنها در شهر پنجکین که در قشلاق ها نیز در هر یک محل ها برای آموزش زبان ها بسیار آموزشگاه های زیاد گشوده شده بودند که برای هر یک خوانندگان و دانشجویان خیلی مفید بود. شما تو با دانشگاه اومدن تو کدام حد علاقه زبان های خارجی رو میدونستید؟ مخصوصا شاید زبان انگلیسی رو؟ خوب، زبان انگلیسی رو من صحبت کرده میتوانم با زبان انگلیسی و بعدا به دانشگاه زبان ها داخل شدم و این حال همچون دانشجوی فیلولوژی انگلیسی در اینجا تحصیل کرده ایستادم و میخواهم که بعد از آموزش زبان انگلیسی نیز زبان خطایی و آلمانی را نیز از خود نمایم. شخصیت اگر زبان خود را داند، دانستن زبان‌های خارجی به او آسان می‌گردد. کلید در همه مشکل‌ها این زباندانی میباشد. شخصیت اگر زبان را داند، در زندگی راه خود را همه وقت می‌یابد. خود را هیچ وقت گم کردن نمی‌تواند. من خود تحصیل کرده دانشگاه زبان‌های خارجی جمهوری تاجیکستان به نام ساتی ملک‌زاده میباشم. در فاکولته انگلیس تحصیل میکنم. برای من دانستن زبان انگلیسی، روسی آسان است چون من داننده این زبان‌ها هستم. برای هر یک فرد آموختن زبان‌های خارجی در زمان حاضر خیلی مهم باشد چون که این یکی از مسائل‌های مبرم زمان میباشد و در دانشگاه بین‌المللی زبان‌های خارجی تاجیکستان به نام استاد ساتی ملک‌زاده که من تحصیل کرده ایستادم، شرایط‌های محیط خیلی خوب میباشند برای جوانان چون که یعنی شخصانی که میخواهند که به دانشگاه ما داخل شوند آنها میتوانند زبان‌های زیادی را که برای آنها یعنی در آینده برای بلند برداشتن یعنی تاجیکستان در سطح بین‌المللی خیلی کمک میرساند و دانشگاه ما که در سطح بین‌المللی برآمد کرده ایستاده است با دیگر دولت‌ها نیز همکاری‌های خود را آغاز کرده ایستاده و در این سال دانشگاه ما با جمهوری قزاقستان نیز شرطنامه بستند که بسیاری از دانشجویان ما مخصوصا همکورسان من به جمهوری قزاقستان رفته در آنجا تحصیل خود را یعنی به مدت یک سمستر تحصیل خود را دوام داده ایستادند و در برابر این باز دیگر دولت‌های پرقدرت نیز با دانشگاه ما شرطنامه دارند، مثلا دولت کانادا، خیتای، ژاپن، هندوستان و دیگر دولت‌هایی که ما با آنها شرطنامه داریم و دانشجویان ما میتوانند که دانش خود را صیقل دهند و شما چطوری که در اینجا قید کردید گفتید که برای چی دانشجویان میخواهند که بعد تحصیل یعنی به دیگر دولت‌ها رفته تحصیل خود را دوام دهند. این نه برای آن که در آنجا رفته یعنی دانشگاهی که در تاجیکستان در کشور محبوب ما است ما را قانع نمیگرداند، برای آنکه ما میخواهیم که یعنی به دیگر دولت‌ها سفر کرده دانش خود را صیقل دهیم، بسیار چیزهای نو را آموخته یعنی فرهنگ، تمدن، ادبیات و
یعنی فرهنگ دیگر دولت ها رو آموزیم و اومده یعنی در کشور خودمون یعنی این دانش ها رو به دیگر جوانان آموزونیم. شما چی مقصد دارید پس از ختم دانشگاه؟ من که خود داننده زبان روسی و زبان انگلیسی هستم، یعنی زبان انگلیسی رو آموخته شدم در دانشگاه همان و میخوام که با آموختن زبان آلمانی مشغول شوم، چون که حاضر یعنی در دولت آلمان بسیاری از جوانان کشور ما رفته آموخته شدند و میخوام نیز زبان آلمانی رو آموزم و پس از ختم آنجا یعنی ماجستری رو در آنجا خوانم و پس از آن اومده در کشور خود یعنی جوانان رو با آموختن زبان‌های انگلیسی و زبان‌های آلمانی یعنی آنها را جلب سازم. این چنین میخوام که مرکزهای زبان آموزی خود را گشایم و راه‌های نوی آموزش زبان‌های خارجی، زبان‌های انگلیسی، آلمانی و دیگر زبان‌ها را به راه مانم. چی تدبیرهای نوین رو اندیشیده ایستادید؟ خب چی نقشه ها در پیش داره؟ چی ایده های سازگار رو البته پیش بینی کرده ایستادید تا باز هم مثلا توجه نسل جوان کشور به آموزش زبان های خارجی زیادتر شود و همچنین توجه جوانانی که خواهش دارن در دانشگاه بین المللی زبان های خارجی تاجیکستان تحصیل کنند زیاد شود؟ در همین مورد من میخواهم اندیشه های شما را شنوم. ریاست کارمندان و آموزگاران دانشگاه بین المللی زبان‌های خارجی تاجیکستان به نام ساتی ملغزاده پیوسته در تطبیق نمودن دستور و سفارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان، وزارت معارف و علمی جمهوری تاجیکستان جهت آموزش زبان‌های خارجی بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم مهنت شبانه روزی کرده ایستادند و این را ما شما از دورنمای فعالیت ما سوال دادید که آینده ما چی نقشه ها داریم، دانشگاه ما چی نقشه ها دارد که زبان خارجی باز هم بهتر به راه مانده شود. از جانب ریاست دانشگاه بین المللی زبان‌های خارجی تاجیکستان به نام ساتی ملغزاده چندین اقدامات بسیار هم مهم و ارزشمند راه اندازی شده و در اکثریت آنها در عرفه تطبیق یابی است که این از قبیل اولین باز هم بهتر و خوبتر به راه ماندن آموزش زبان‌های خارجی است. یعنی در دانشگاه علاقه گروه‌های مخصوص عمل می‌کنند که آنها برای باز هم بهتر آموزاندن زبان‌های خارجی و باز هم بهتر و دیگر کردن سیلابوس‌ها، برنامه‌های تعلیمی کوشش کرده ایستادند و این چنین از جانب ریاست دانشگاه برای به تفصیل رساندن شرطنامه‌های نوی همکاری چنانچه دانشجویان ما یادآور شدند، یعنی دانشجویان ما امکان دارند امروز که یک سمستر یعنی در یک نیم ساله روند در خیتا یا کوریا یا قزاقستان تحصیل نمایند، بینند شرایط آنها را آموزند و آن را در سمستر دیگر با همکاران خود در کورس خود تحصیل علم نمایند که این هم به خاطر باز هم بهتر به راه ماندن آموزش زبان‌های خارجی است. این چنین از جانب راهبریت دانشگاه گروه‌های مخصوص عمل می‌کنند در دانشگاه که آنها به واسطه با ترجمه اثرهای بسیار هم ارزشمند روانه شدند. در دانشگاه ما مجله فعالیت میکنند با نام مشعل افروز که حکایه و پوست و دیگر ژانرهای ادبی از ادیبان خارجی ترجمه میکند. امروز در دانشگاه بین المللی زبان‌های خارجی تاجیکستان به نام ساتی ملغزاده گروه‌های عمل میکند که کتاب‌های ارزشمند زبان تاجیکی را به دیگر زبان‌ها ترجمه میکنند و من با افتخار میگم که از جانب ترجمانان بسیار هم ورزیده و کسبی دانشگاه ما با راهبری رکتور دانشگاه بین المللی زبان‌های خارجی تاجیکستان به نام ساتی ملغزاده جلد اول کتاب بسیار هم ارزشمند و ماندگار و مهمی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان زبان ملت هسته ملت با زبان‌های با نفوذ جهان انگلیسی، روسی و چینی ترجمه گردیده دسترس دایره وسیع خوانندگان گردید و به هر یک مهمانی که به دانشگاه بین المللی زبان‌های خارجی تاجیکستان به نام ساتی ملغزاده تشریف می‌آورد حتما از جانب راهبری دانشگاه همین نسخه‌های ترجمه شده همین زبان‌ها تقدیم می‌گردد و آنها توسط همین کتاب از زبان ما، از فرهنگ ما و از تمدن ملت ما آگاهی پیدا می‌کنند و این اقدام من بعد نیز از جانب راهبریت دانشگاه ادامه داده ایستادند. در نقشه هست که با زبان‌های دیگری تدریس شونده در دانشگاه همین کتاب بسیار هم ارزشمندی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان ترجمه گردیده به عالمیان نشان دهند. به این واسطه ما می‌خواهیم که به عالمیان نشان دهیم که پیشوای ملت ما
حامی زبان است. پیشوای ملت ما پیشوای ملتی هست که در منبرهای بلند جهانی با زبان ناب تاجیکی صحبت کرد، اقدامات بزرگ را برای آموزش زبانهای خارجی راه اندازی کردند تا این ملت راه سعادت خود را پیدا کند. اینچنین از جانب رئیس دانشگاه گیمنازیا برای خوانندگان در نزد دانشگاه بین‌المللی زبان‌های خارجی تاجیکستان به نام ساتی مرغزاده در عرفه راه اندازی است که نصیب در سال تحصیل 2024-2025 راه اندازی می‌شود و این هم یکی از سبب‌های آن است که یعنی ما می‌خواهیم زبان‌های خارجی را در دانشگاه در زمینه دانشگاه در صنف‌های ابتدایی راه اندازی کنیم تا که آنها از صنف یک با آموختن زبان‌های خارجی مشغول شده توانند که در زینه‌های من بعد در زینه‌های بکالور و ماجستراتورا و دکترانتورا یعنی دشواری نکشند و این چنین یکی از راه‌هایی که می‌خوام در دانشگاه بین‌المللی زبان‌های خارجی تاجیکستان به نام ساتی مرغزاده راه اندازی شده است. این تدریس با زبان‌های خارجی است. یعنی امروز در ما اختصاص‌های داریم در دانشگاه، اختصاص‌های داریم که در آن اختصاص‌ها پورا با همون زبان تدریس داده میشه. یعنی زبان غیر از زبان تاجیکی که زبان دولتی است با زبان تاجیکی درس میدن و دیگر فن‌های تدریس شونده با همون زبان تدریس داده میشن که این هم یکی از اقدامات بسیار مهمی رئیس دانشگاه است و همچنین از جانب رئیس دانشگاه در سال تحصیل 2023-2024 بسیار اختصاص‌های زمانوی از قبیل ژورنالیست ترجمان در دانشگاه ما با راه اندازی گردید که امروز در یک فاکولته داریم به نام فاکولته فیلولوژیا و روزنامه‌نگاری. یعنی در دانشگاه به خاطر آن که همچون ژورنالیستان روزنامه‌نگاران صاحب زبان در عرصه بین‌المللی ملت را معرفی کنند در منبرهای بلند تلویزیونی توسط زبان‌های خارجی، انا همین ملت انا همین تمدن و انا همین دستاوردهای تاجیکستان را معرفی کنند راه اندازی شده است که این همه به همان خاطر است که دستور سفارش‌های سازنده پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان را در عمل تطبیق نموده به عنوان بسیار هم پرافتخار دانشگاه بین‌المللی زبان‌های خارجی تاجیکستان به نام ساتی مرغزاده سزاوار بودن است. ایواز برنامه‌های تعلیمی یعنی که ایواز با نه از نو گرداندن آنها رو هم براه مانده ایستاده‌ایم و همچنین در دانشگاه بعضی اختصاص‌هایی هستند که آنها حتی فن‌های جمعیتی به مانند فلسفه، اکولوژی دیگر این فن‌ها به زبان انگلیسی آموزش می‌کنند. یعنی که امسال باری اول ما در سمستر دوم این رو براه مانده بودیم و دیدیم که کمی هم باشد رشد دارد و سال آینده ما کوشش میکنیم که همین نفرانی را جلب کنیم که همین فن‌های جمعیتی رو با زبان انگلیسی تدریس کرده توانند و همچنین در رشد برای جلب متخصصان صاحب زبان هم کوشش به خرج داده ایستاده‌ایم که آنها رو نیز به دانشگاه جلب نماییم و چگونه که استاد گفتند از سال آینده در دانشگاه ما گیمنازیای نو یعنی که گیمنازیا برای آموزش از دوره‌های ابتدایی شروع میکنند، یعنی که این هم به نزدیکی براه مانده میشود و در آن نیز متخصصان در کار میشوند که آنها نیز به حد با کودکان با چی میگن با نورسان آموزنده زبان انگلیسی را آنها تدریس کرده توانند، چون که با نورسان درس گفتن یک طرف کار است، با دانشجویان درس گفتن یک طرف کار است و که هر دی آنها ملکه زیاد طلب میکنند و ما گفتن میتوانیم که با این نورسان ما میتوانیم از حساب دانشجویان خودمان که آنها علاقه کسبیت گرفتن تقویت گرفتن به آنها نیز با آنها با تدریس آنها شروع کنند. یک سرزمین سپاس میگویم به همگیتون برای اشتراک فعال و برای صحبت‌های زیبا و سپاس‌های فراوان دیگر میگویم به بیننده نیکبین تلویزیون سفینه که وقت می‌یابد و برنامه‌های ما را پیگیری میکند و از این همه شرایط‌هایی که در کشور آفتابی ما تاجیکستان زیبا است، ما نسل جوان و در عموم مردم شریف کشور را ضرور می‌باید که استفاده ببریم و یک زندگی زیبا و زندگی با سعادت را برای خود بسازیم، برای فرزندان خود و کتاب دوستدار باشیم، چون ملت معزز از صاحب کتاب، صاحب تمدن و صاحب فرهنگ است و ما نسل جوان و آینده سازان این کشور باید واقعا پیرو اصیل پیشوای ملت و بزرگان این ملت صاحب تمدن باشیم. برای موفقیت در کسب و کارتان عزیزان، با امید رشد همه ساحه‌ها در کشور و ابدی بودن صلح و ثبات در تاجیکستان بهشت آسای ما.